به ظاهر همه میگن شما نسل سرکش هستین، طغیانگرانید، اما واقعا اگر پای صحبت‌های شما بنشینن، شما خیلی خوبم بلدید مذاکره کنید. آنچه که ضعف نسل وایها بود، نسل ماها بود که خیلی خوب بلد نبودیم مذاکره انجام بدیم، باید مهارتش رو در طی دوره‌های مختلف یاد می‌گرفتیم، اما شما بر مبنای تکنولوژی که در دسترستون دارید خیلی خوب این مهارت رو میتونید به کار بگیرید که ازش زندگیتون رو تغییر بدین و گفتگو در کنار بعضی از مهارت‌هایی که بلدید راهگشای خیلی از چالشاتون میشه. همه میگن شما اخلاق مدار نیستین، اما واقعا در گروه خودتون به شدت متعهد به اخلاقیاتی که شاید پدر و مادرهاتون که نگاه بکنن میگن این افسار گسیختن، چرا که اون قید و بندهایی که از نظر اعتقادات مذهبی و عرفی جامعه وجود داشته شما نمیپذیرید، اما در گروه خودتون تعهداتی دارید، اعتقاداتی دارید که با همه وجود بهش پایبند هستیم و کاملا از درون درسته. شما توی بیانتون خیلی راحت حرف میزنید، بر همین بهتون میگن گستاخین، بهتون میگن شورشگران سازمان‌هایی. وقتی که وارد میشین سازمان‌هایی که الان سردمدارانشون نسل ایکسیان، نسل واییان، شما رو به سختی میپذیرن. چرا؟ چون شما خیلی راحت و رک میری انتقاد میکنی، پیشنهاد میدی، حرف میزنی و اونا نمیتونن بپذیرن این نوع نگاه کردن شما، چون واقع بینید، چون درک درستی از شرایط واقعی دارید و متاسفانه رؤسای سازمان ها، رؤسای شرکت ها به همین راحتی این واقعیت ها رو نمیتونن بپذیرن و به شما به چشم یک بچه‌ای نگاه میکنن که ببخشید این حرف رو میزنم، اما نگاهش بود که تازه سر از تخم در آورده و اومده برای ما داره شاخشونه میکشه، قلدری میکنه و نظر میده، در حالی که شما نگاهی که دارید کاملا نگاه تخصصانه است بر مبنای نوع ساختاربندی که مغزتون پیدا کرده و نوع هوشمندی که پیدا کردید. همه میگن استفاده از ابزارهای دیجیتالی آسیب زننده است برای بچه‌ها، ولی از یه حدی بگذره آسیب زننده. در حد معقولش که خیلی از بچه‌های نسل شما این رو داشتن کمتر بوده، کمک کرده شما هوشمندی بهتری پیدا بکنید. موافق حرف من هستین؟ کیا موافقن؟ اعلام بکنن. برقای ما در حال نوسانه، دعا کنید که نه. خب مرسی. شما نسل زدیا اصلا خواستتون چیه؟ میدونید؟ شما بچه‌هایی که بین 14 سال یعنی نوجوانی، خب تا 29 سال که رسیدیم به جوانی، این بازه سنی دچار طغیان‌های بسیاری شدید، درگیر تلاطمات بسیاری در جامعه فعلی ما شدیم، چالش‌های زیادی رو دیدین. چی میخواین؟ واقعا خواستتون از زندگی چیه؟ اینکه پدر مادرهاتون، اقوامتون، دوستانتون، همکارانتون شما رو نمیتونن بپذیرن، واقعا خواستهاتون رو میدونین چیه؟ یه تحقیقی انجام شد و تو این تحقیق مشخص شد که از بچه‌های همسن و سال این گروه سنی پرسیدن که یه زندگی عالی برای شما شامل چه مواردیه؟ کدوم یکی از این مواردی که میگم ارزشمندتره براتون اولویت بندی کنید، به همون پاسخ بدید. برای اینکه میخواین زندگی راحت داشته باشین، یه روابط خوب داشته باشین، شغل خوبی داشته باشین، ثروت خوبی داشته باشین، کدومشون براتون پر اهمیت تره، کدومشون کم اهمیت؟ ببینید نتیجه‌ای که حاصل شد، تفاوتش آقای رشیدی با نتیجه‌ای که از گروه وای ایگرگی ها و نسل زدی ها دریافت شد و بسیار متفاوت بود. بچه‌های نسل زد 85% به ساختن یک زندگی که اونها رو فقط خوشحال بکنه، حس آرامش و رضایت داشته باشه، اعلام نظر کردن. بعدیش رو گفتن پولی داشته باشیم که کافی باشه برای این زندگی راحت، سفر بریم، نه دنبال تجملات باشیم. اوکی؟ خیلی راحت تر میپذیرن، در حالی که نسل ما، نسل گذشته ما، اولین اولویت پول بود، ثروت بود و چشم و همچشمی و
رسوندن خودمون به درجات عالی اعتباری اجتماعی از بابت اینکه جایگاهی پیدا کنیم برای نشون دادن خودمون اولویت بود. ولی توی این نسل اینطوری نیست. این بچه‌ها دنبال شهرت پیدا کردن به شکلی که ماها بودیم نیستن و دنبال داشتن روابط خیلی خوب دوستانه هستن. اینا براشون خیلی مهمه. پس اول اینکه خوشحال باشن تو زندگیشون، پول کافی برای زندگی راحت تر داشته باشن، بعد ارتباطات دوستانه صمیمانه‌ای داشته باشن، هم با دوستانشون هم با خانواده. بعد از اون زمانهایی رو مختص خودشون برای سرگرمیشون، پرداختن به اون هابیاشون و همه اون چیزهایی که بهشون حس خوب میده رو داشته باشن. بعد از اون آخرین اولویت تحصیلات عالی داشته باشن. در حالی که الان هم میبینید موج دهه 50 ها همچنان داره میاد. کارشناسی اومد پر شد، بعد رفت و ارشد پر شد، الان هم توی آزمون‌های دکترا. چرا؟ چون این دغدغه داشتن تحصیلات عالیه خیلی برنده شاخ بود برای این گروه‌های سنی. حاضر بودن هر قیمتی رو پرداخت بکنن تا برسن به درجات عالیه. ولی بچه‌های نسل زد اینجوری نیستن. واقعا تحصیلات انقدر درجه عالی براشون نداره و در واقع میگن چون میفهمن دیگه درس نمیخونن. خب پس چی خواستین؟ شما نسل زدی چی میخواین؟ دنبال استقلال مالی هستین؟ خلاقیت زیادی دارید؟ دنبال رشد شخصیتی و یک سری گروه ارتباطات معنادار هستید. دوست دارید اگه کاری میکنین توش موفق باشید، حالتون خوب باشه. اوکی، موافقین؟ خب برای این خواسته ها چه چالش هایی داریم؟ متاسفانه در شرایطی که شما به دنیا آمدید توی ایران بقیه جاها رو کار ندارن. از سال 75 بگیریم تا حالا 90 این بازه سنی رو ببینیم. حالا نمیخوام خیلی دقیق ریزش بکنم. توی تمام بحران‌های ایران بودیم، بحران‌های اجتماعی. در کنار اون رقابت شدیدی برای خیلی از بچه‌ها ناخواسته ایجاد شد از جانب خانواده هاشون که باید یک سری توانمندی‌ها و مهارت‌هایی را کسب می‌کردن. فشارهای اجتماعی از یک طرف باعث شد حال این بچه‌ها، حال شما بچه‌ها بدتر بشه. دنیای پیش روتون دنیای کاملا مبهمی بوده و هست. سردرگمی دارید در انتخاب مسیرتون، چرا که هم با دغدغه‌های جامعه فعلی محل زندگیتون درگیرید، هم با تغییرات بسیار زیاده دنیای تکنولوژی پیش رو. یه دفعه از ماهایی که بچه‌ها ما فلاپی می‌بردیم سر کلاس، میگفتن واو یه طرف فلاپی آورده میخواد 2 تا ورد بریزه توش ببره تو دانشگاه ما سال 86. الان شما با هوش مصنوعی دارید دنیا رو میچرخونید. کارهایی رو انجام میدن بچه‌های این گروه سنی که من واقعا شگفت زده میشم. وقتی که این تغییر اینقدر زیاده، اینقدر فاحشه، پس یک جور سردرگمی در انتخاب وجود داره. شما همه چی رو دارید میبینید و اینکه کدوم مسیر رو برید، چطوری برید، براتون چالشیه. خب حالا چی کار باید بکنیم برای اینکه این چالش ها رو رفعش بکنیم؟ آیا کامل میتونیم رفعش کنیم؟ نه، کامل نمیتونیم رفعش کنیم، اما میتونیم راهکار براش پیدا بکنیم و هوشمندانه تر در این مسیر قدم برداریم. بهترین و راحت ترین کار برای بچه‌های نسل زد یا زومری ها ساختن یک برند شخصیه. این ساختن برند شخصی برای همه گروه های سنی خوبه ها و الزامیه، ولی برای گروه سنی شما خیلی ضرورت بیشتری داره، چرا که هر کدوم از شما میتونید جایگاهی در دنیای ارتباطات دیجیتال داشته باشید و شرایط رو برای معرفی خودشون به دنیا ایجاد بکنید. پس رقابت برای این کار خیلی زیاده. شما اگر بتونید برند شخصیتون رو بسازید که مستلزم پیدا کردن ابرنیروی درون خودتونه، شما رو کمک میکنه که بتونید مسیرتون رو پیدا بکنید، فرصت‌ها رو شناسایی بکنید، اهدافی رو برای خودتون تارگت کنید، در مسیر اون اهداف قدم بردارید و به خواسته هاتون در حدی که تلاش خوبی داشته باشید برسید. اوکی،
پس برند شخصی میتونه شما رو متمایز بکنه از بقیه بچه‌های هم نسلیتون که این کار رو انجام نمیدن و هی تغییر جایگاه بدید. کاربرگ دارم براتون که بعد از کارگاه اونایی که تمایل داشتن ببینید کاربرگ شماره 1 مونه. 7 تا کاربرگ من تو این کارگاه بهتون میدم که اگر این 7 تا کاربرگ رو قدم به قدم پیاده سازی بکنید در انتها میتونید بگید که اوکی الان من کیم؟ من چیم؟ خب پس دقت بکنید هم به گفته های من هم در انتها کار انجام بدید. پس با برند شخصی میتونید خودتون رو به دنیا معرفی بکنید. اما این برند شخصی که من دارم ازش صحبت میکنم لوگو و نمیدونم کارت ویزیت زدن و رنگ سازمانی تعیین کردن اینجور چیزا نیست، هرچند اینها الزامه ها، ولی اون برند شخصی مد نظر من اینها نیست. چیه این پرسونال برندی که میگیم؟ چیه؟ چیزیه که شما رو میسازه. پرسونال برند یا برند شخصی چیزیه که از شما تو ذهن طرف مقابلتون تداعی میشه. میتونه مهارت‌های شما باشه، ارزش‌های شما باشه، شخصیت و نوع رفتار و منش شما باشه، یا تجربیات و توانمندی‌های شما. آقای جف بزوس میگه برند شما چیزیه که درباره شما گفته میشه وقتی که شما توی اتاق نیستین. تا حالا دقت کردین وقتی میخوان شما رو به یکی معرفی کنن بدون که خودتون دخیل باشین چی میگن؟ چه ویژگی هایی از شما بیان میشه؟ همون ویژگی ها برند شماست. مثلا میگن این طرف خیلی صادقه. میدونی چه صدایی داره؟ این دوست ما، این دختر ما، این پسر ما فوق‌العاده است، برنامه نویسیش بی‌نظیره. در حالی که شما هیچ وقت اینو نگفتی. این دختر ما گیرایی موسیقیاییش فوق‌العاده است، کافیه یه نوتو بشنوه خودش میزنه. این چیزا که میشنوید، میگیرید، از دیگران میگیرید، میشه برند شما. برند شما به شما کمک میکنه. وقتی که شما این رو میدونید، میفهمید، بهتون کمک میکنه تا بتونید فرصت‌های شغلی آینده‌تون رو هوشمندانه تر انتخاب بکنید. ارتباطاتتون رو در مسیر اون مهارت و توانمندی و برندی که برای خودتون میتونید بسازید ایجاد بکنید تا بتونید اثرگذار باشید و به اهدافتون برسید. مثلا آقای چاوشی، محسن چاوشی، چطوری برای خودش برند ساخته؟ سبکش که خب پاپ راک میخونه، اما متفاوت از بقیه خواننده های هم تیپ خودش، هم سبک خودش. صدای خاصی داره، آهنگاش متفاوته. مهمترین ویژگیش اینه که کم حضوره توی رسانه های اجتماعی. همین قضیه باعث شده برای بچهای نسل زدی مثل شما خیلی جذاب باشه، چرا که مبهم بودن و تلاش برای کشف کردن یکی از ویژگی های خاص شماست. کنجکاوی یکی از ویژگی های خاص شماست. آقای چاوشی با عدم حضور زیادش توی رسانه ها و شبکه‌های اجتماعی این حس کنجکاوی رو توی نسل زومری ها خیلی تایید کرده و باعث شده اونها پیگیرش بشن. بر خودش برند ساخته. همین برندی که به این بچه ها ثابت کرده اوکی شما میتونید اصالت داشته باشین و ارزش هاتون پایبند باشین، اما خیلی هم خودنمایی نکنید. نه این شاخه خیلی چیزای دیگه بشین و تمام ارزش هاتون رو زیر پا بذارید برای اینکه دیده بشین. پس میتونید همچین ویژگی داشته باشین. بچه های نسل زد گفتم به اصالت خیلی توجه میکنن و ارزش هاشون پایبندن. پس میشه برند ساخت. یا یکی مثل تتلو. تتلو اومد چیکار کرد؟ جنجال به پا کرد، حاشیه سازی میکنه. نوعی موسیقی رو داره که نشون میده که من میخوام متفاوت باشم. این جنجال سازی ها و حاشیه سازی ها باعث شده که برند تتلو شکل بگیره. بچهای نسل زد چرا پابسته به تتلو هن؟ چرا اینقدر پیگیرش هستن؟ دیدید دیگه خیلی از شما یا بچهای شما همه شعرهای تتلو رو بلدن، با اینکه خیلی مشکلات زیادی داره. حالا من کاری با درست غلطش ندارم، اما مهمترین علتش چیه؟ مهمترین علتش اینه که تتلو هنجار شکنه، کلیشه ها رو شکسته. اون
عرف و اون سنت و اون قواعدی که همه قبلی های تتلو رعایت میکردن بنا به هزار دلیل راحت زد شکست. چیزیه که بچه های زومری خیلی وابستن بهش، دوست دارن سنت شکنی ها رو دوست دارن، چون در تضاد با خانواده هاشون هستن، در تضاد با نگرش های خانواده هاشون هستن. این شد که تتلو شد یکی از سمبل های زومری ها. موسیقی هایی که میخونه اعتراضیه، واقع گرایانه است. یه زومری باش همزاد پنداری میکنه، میاد از دغدغه های این نسل میگه، از اونها حرف میزنه، چالش هاشون رو بیان میکنه، توی شعرهاش مرتب به اینها داره اشاره میکنه. این میشه که یک دختر 17 ساله، 15 ساله، 18 ساله، یک پسر 18 ساله با همه وجودش تتلو رو میپذیره. تمام خالکوبی های سر و صورتش رو میاد از روی اون میزنه. چرا؟ چون حرفی که تتلو داره میزنه حرف اونه، خواسته ای که تتلو داره خواسته اونه، پس میاد خودشو شکل اون برند ساخته. شروین چی کار کرد؟ شروین حاجی پور. شروین اومد با آهنگ برای ایران، در زمانی که آشوب توی ایران بود و اعتراضات اجتماعی بود، یک برندی ساخت که نماد اعتراضاته. نشون داد با هنر میشه این کارو کرد. یه زومری هم همینو میخواد، حرف بزنه. خیلی جاها جلوی دهنش گرفته میشه، ولی چون شروین از هنرش استفاده کرد شد یک برند. اون پرسونال برندش رو اینجوری نشون داد. اومد تو فضای مجازی با حرف زدن اعتراضی و سنت شکنانه ولی هنرمندانه جایگاه بر خودش ساخت. یا میخوام به صورت بین المللی بگم، اپرا وینفری. اپرا وینفری کسیه که حتما همتون میشناسید. چهره‌ایه که کاملا الهام بخش در دنیای هم مطالب انگیزش، هم کارآفرینی و کاملا رسانی. یا افراد دیگه که میشه تو این حوزه معرفی کرد. برندهای مختلف از اپل و ولوو و بقیه چیزها، هر کدوم یک حرفی برای گفتن دارن، یک نمادی دارن که تو ذهن طرف میمونه. خب این نمادها هر وقتی که طرف نباشه هم هست. راجع به ولوو میگه امنیت و اطمینان. ولوو save my life، میگه عمر من رو سیو میکنه. اپل حرف از نوآوری خلاقیت میزنه. همه اینها در کنار همدیگه ساختار برند رو شکل میدن. برند هم سازمانی میتونه باشه، هم شخصی. اما چه مزیتی داره برای شما که بخواید برندتون رو بسازین تو دنیای بیزینسی، دنیای کسب و کاری که شما زومری ها میخواید توش رشد زیادی داشته باشید؟ داشتن برند شخصی بهتون اعتبار میده، قدرت میده، باعث میشه شما دیده بشید توی بازار. اگر شما برند داشته باشید، الان تو اینستاگرام میبینید خیلی از بچه های این گروه سنی پیج های بسیار پروفالووری دارن. چرا؟ چون دیده شدن، برای خودشون برند ساختن، دیده شدن و تونستن تمایز ایجاد بکنن توی بازار. اعتماد به نفس برای خودشون ساختن، اعتماد به نفسشون حس رضایت درونی براشون ایجاد کرده. باعث شده اونا انتخاب بکنن، اونا بخوان، نه از جانب دیگران انتخاب بشن. در کنارش ثروت هم براشون حاصل شد. باعث شده دستشون باز بشه، بتونن هر کاری دلشون میخواد انجام بدن. یه سرچی بکنید ببینید پیج هایی که نگاه میکنید، گروه سنی ها رو، ادمین ها یا صاحبین پیج ها رو ببینید اونایی که گروه سنی همین 14 تا 29 سال رو دارن، 15 تا 30 سال رو دارن، چقدر خوب دارن رشد میکنن. شما برای چی میخواید یک برند داشته باشین؟ چه ویژگی در درون شما وجود داره که میتونه برند شما بشه؟ براش حرف بزنید، اعتماد به نفس داشته باشید، اونو به همه عرضه کنید. میدونید؟ آیا واقعا میدونید؟ کی میدونه؟ هر کی میدونه بنویسه. برقای ما هی داره میره و میاد. خب شماها هیچ کدوم نمیدونید واقعا؟ خب
میخوام پیدا بکنیم. کاربرگ شماره دوممون کمک میکنه شما بفهمید اصلا چه ویژگی هایی درونی دارید و برای اینکه خواستتون برسید چی کار باید. بیش نیاز رسیدن به برند شخصی قوی میدونین چیه؟ همونی که الان شما خودتون نتونستین جواب بدید. اینکه در درون شما چه نیروی ویژه‌ای وجود داره. احسن، شناخت خود. همه ما آدم ها ذاتاً دارای یک سری استعدادها، یک سری ویژگی های خاصی هستیم که در کنار یک سری مهارت هایی که یاد میگیریم حال بسیار ویژه‌ای برامون ایجاد، قدرت خیلی خاصی بهمون میده. خیلی وقتا نادیده گرفتیمش، مخصوصا تو گروه سنی ما دهه 50 60 اصلا ندیدیمش چون تحت تاثیر جو و محیط بودیم. ولی تو بچه‌های زومری این دیده میشه. بچه‌ها دارن بهش میپردازن و به خواسته هاشون و به اون ابرنیروی درونیشون میپردازن. ابرنیرو در واقع اون قلب تپنده‌ایه که باعث میشه برند شخصی من قدرت پیدا کنه. چی میگه؟ ابرنیرو به شما نشون میده که شما در چه کاری بیشترین مهارت و بیشترین اعتبار رو دارید. اینه توانایی میتونه یک مهارت خاص باشه، یه استعداد ذاتی خاص باشه یا یک ویژگی شخصیتی. بعضیا انعطاف بدنی خیلی خوبی دارن، از بچگی که به دنیا میان قدرت انعطاف بدنی بسیار بالایی دارن. باشگاه که میره یه مهارت ورزشی هم پیدا میکنه، دیگه برای خودش یه نابغه خاصی میشه. قدرت این رو پیدا میکنه کارهایی رو انجام بده که هر کسی نمیتونه انجام. این یعنی پیدا کردن ابرنیرو. خب کلا دیگه برقامون سوخت. در ایران زندگی میکنه. اما ابرنیرو با مهارت و استعداد یک تفاوت ویژه داره. نه صرفاً مهارت، نه صرفاً استعداده. ابرنیرو جایگاهیه که محل تلاقی و اشتراک این دوتا شاخصه بسیار مهم توی ارزش‌گذاری آدم هاست. جایی که مهارت شما با استعداد شما همپوشانی پیدا میکنه، شما قدرت ویژه‌ای پیدا میکنید که بهش میگه سوپر پاور. تصویر من شبیه این زامبیا شد دیگه. خب مثلا یه مثال میخوام بزنم براتون، چیزی که الان توی اینستاگرام خیلی زیاد شده. بچه هایی که قدرت این رو دارن که ادمین یا ادیتورهای حرفه‌ای بشن. مثلا من یه مثالی که بزنم، یکی از بچه‌هایی که باهاشون همراه هستم نیکا رو من بهش میگم ملکه ادیت و خلاقیت. چرا؟ نیکا ذاتاً دوست خلاقیت بصری و هنری خیلی خوبی داره. حس زیبایی شناسی خیلی خوبی داره. قدرت انتقال احساساتش رو از طریق این توانمندی زیبایی شناسیش خیلی خوب داره و خیلی خوب میتونه نظر آدم‌های مختلف رو بر مبنای این تواناییش به خودش جلب کنه. خیلی ساده از تصاویر و ویدیوهای مختلف استفاده میکنه تا بتونه اون حرفش رو بیان. نیکا اومد مهارت یاد گرفت، مهارتی مثل ادیت کردن و تدوین ویدیو و عکس، کار با نرم افزارهای ادیت، استفاده از هوش‌های مصنوعی که در طی این 1 سال گذشته خیلی رشد کرد. نیکا با استفاده از اون علاقه‌های درونی، استعدادهای درونیش و مهارت‌هایی که رفت یاد گرفت، یه دفعه شکوفایی اتفاق افتاد. تونستش این خلاقیت بصریش رو با مهارت‌های ادیت و تدوین قاطی کنه و محصولات و محتواهای تولید بکنه که حرف من مخاطبش رو کاملا بیان بکنه، نیازهای من رو بیان بکنه، خواسته های من رو بگی، در حالی که خودش رو جای من گذاشت و این یک توانمندی خیلی خوب و شاخص. کاری بچه های این نسل خیلی عالی دارن انجام و سوپر پاورش رو پیدا کرد.
چرا شناخت این ابرنیروی درون ما خیلی مهمه؟ چون کمک میکنه، یک شاه کلید بهمون میده، اعتماد به نفس بهمون میده، راه رو برامون نشون میده که آقا اون چیزی که برای چی میگن برید دنبال علاقتون؟ برای چی میگن برید بگردید اونی که درونتون رو ارضا میکنه پیدا بکنید، روی اون سرمایه گذاری بکنید، روی اون برنامه ریزی بکنید و اون رو پرورش بدین؟ چون کمک میکنه ابرنیروی درونتون شکوفا بشه و اعتماد به نفس حرف زدن، عمل کردن و قدم برداشتن رو در شما خیلی بالا میبره. تا اینکه چیزی رو که اصلا از درون دوستش نداری، حالت باهاش خوب نیست، رفتی مهارتش یاد گرفتی ولی چون دوستش نداشتی، خیلی عمقی توش وارد نشدی، هیچ اعتماد به نفس برای حرف زدن نداری. این اتفاق تو نسل ما خیلی افتاده و میفته. ولی برای گروه سنی شما این اتفاقی خیلی کمتره. اگر هست تلاش کن این اتفاق نیفته. کاربرگ سومی ما کمک میکنه شما بتونی ابرنیروت رو پیدا کنی. خب به من بگید، یعنی من میگم بعد شما بگید. میخوام ببینیم چطوری ما میتونیم ابرنیروی خودمون رو کشف بکنیم. 2 تا راه داریم، 2 تا راه خیلی پرکاربرد، خیلی ساده، که اولیش اینه که من خودم رو بشناسم، دومیش اینه که بیایم از دیگران بازخورد بگیریم. اما یعنی چی من خودم رو بشناسم؟ این همه ما توی زمانهای مختلف، توی مبانی دینی، علمی و جایگاه‌های متفاوت هی بهت گفتم برو بشین فکر کن راجع به خودت، خودتو بشناس. خودشناسی یکی از بزرگترین کارهاست. چرا این حرفو زدن؟ خودشناسی یعنی چی؟ حالا از جنبه‌های معنوی و ایناش کاری ندارم، فعلا جنبه ساده و ظاهریشو میگم بهتون که برای اینکه بخواید اون ابرنیروی درونیتون رو کشف کنید، اون کلید طلایی رو پیدا بکنید، بیا ببینید که شما چه دانشی دارید، چه مهارتی دارید، چه استعدادی دارید، در مسیر این چیزها چه مدرکی گرفتید. چون تو کشوری داریم زندگی میکنیم که مدرک گرایی حرف اول رو میزنه دیگه. تجربه زیسته زندگی شما تو کدوم مسیره؟ وقتی یکی کل علاقه و عشقش نقاشی کردنه، موسیقیه، بعد بیاد بره کار حسابداری انجام بده، آیا موفق میشه؟ باید ببینیم کدوم، هر کدوم اینها چقدر دستش رو پر کرده، توی هر کدوم چقدر توانمندی و در واقع میشه گفت متریال داره که ازش بخواد استفاده بکنه. ویژگی های شخصیتی خیلی موثره در این که شما بتونی بفهمی کی هستی. پس باید بفهمی چه دانشی، چه مهارتی، چه مدرکی، چه تجربه زیسته‌ای داری، چه خصوصیت‌های اخلاقی داری و چه اعتباری داری. بعضی وقتا می‌بینی همین یه اعتبار کل زندگیتون رو متحول میکنه. میگن طرف باباش فلانیه، اعتبار گرفته. یه وقتی که هست نه، حالا باباش کس و کاری نداره، خودش هم صرفا بر مبنای توانمندی، استعداد و اون قدرت درونیش تونسته اعتبار کسب بکنه، ولی جایگاه داره. اینها میشه کلیدهای اصلی برای شناختنشون. 2 تا خواننده بسیار محبوب برای نسل زدی ها وجود داره. یکیش یاسه، یکیش همایونه شجریانه. همایون چه ویژگی هایی داره؟ خانواده‌ای داره که کلاً در زمینه موسیقی فعالیت میکنن، اعتبار بسیار بزرگی در حیطه موسیقی داره، صدای خیلی خوبی داره، ذاتیه، در این مسیر آموزش های خیلی حرفه‌ای داره، موسیقی سنتی رو بسیار عالی بلده، چرا که پدرش رو در کنار خودش داشته و استادش بوده. پس اینها همه ابرنیروی درونی همایون شجریان. حالا اگر همایون با این دستاوردها به جای اینکه میرفت تو موسیقی سنتی، میرفت پاپ میخون، راک میخون، آیا انقدر میدرخشید؟ آیا انقدر رشد میکرد؟ انقدر دیده میشد؟ حالا یاس پسری بود که کاملا
علاقه‌مند به موسیقی پاپ بود، رفت براش دوره دید، خودش استعداد ذاتی خیلی خوبی داشت و تونست با حرفاش با این نسل ارتباط برقرار بکنه، شعرهای متناسب با اونها بگه. حالا اگر یاس میومد میرفت سنتی میخوند، آیا اینقدر رشد میکرد؟ شما فکر کنید. پس این که پیدا بکنید اون کلید درونی شما چیه خیلی کمکتون میکنه. یه چند تا ابزار داریم برای اینکه بتونید این خودشناسی رو ایجاد بکنید در خودتون و خیلی هم علمیه و واقعا توی 70-80% موارد در صورتی که شما حال روانی درستی داشته باشین و اون کارها رو انجام بدین کمک میکنه که شخصیت درونیتون رو بهتر بشناسید. 2 تا از تستایی که خیلی واقعا کاربردیه، تست MBTI که کمک میکنه شما تایپ شخصیتیتون رو بشناسین و تست دیسکه که کمک میکنه شما علاوه بر اینکه خودتون رو میشناسید بفهمید با دیگران چه رفتاری باید بکنید، با اونها چطوری باید ارتباط برقرار بکنید. اگر انجام دادین که خیلی عالی، اگر انجامش ندادین توصیه میکنم حتما رایگانش زیاده. میتونید حتی یه سایتی بود، سایت قطبینو یا سایت های دیگه سرچ بکنید، اصلا اگر میخواید منابع خارجیش هم پیدا بکنید راحت پیدا میشه. تست رو بزنید و ببینید که چه خروجی بهتون میده. خیلی کمکتون میکنه برای اینکه خودتون رو بشناسید. یکی از کارهای دیگه‌ای که خیلی توصیه میشه، میگن که برو بشین با خودت تنها باش. تو تنهایی به خودت فکر کن، بنویس. این تنهایی و تفکر و نوشتن یکی از بهترین راه‌های بروز درونه. این کار رو انجام بدین، در سکوت بنویسید، در سکوت به خودتون، به توانمندی‌ها، مهارت‌ها، علاقه‌هاتون و حتی تمام آنچه که ذهنتون رو درگیر کرده فکر بکنید و بنویسید. این کار باعث میشه که شما بتونید یک SWOT خیلی خوب ازش در ما توی بازاریابی ازش استفاده میکنیم، ولی SWOT تو همه جا قابل استفاده است. شما بتونید نقاط قوتت رو پیدا بکنید، بفهمید تو چه کاری از همه بهتری. مثلا شاید توی تولید محتوای ویدئویی یا طراحی گرافیک خیلی خوبی، ذوق خیلی خوبی داری، نقاط ضعفت رو شناسایی بکنی، چه کارهایی رو باید روش برنامه‌ریزی بکنی، بهبودش بدی. شاید مدیریت زمان بلد نیستی، شاید اهمال کاری و همین باعث میشه تو نتونی به اون خواسته هات برسی. نیاز داره اینو تقویت کنی. اینا تو اون تنهایی ایجاد میشه ها. بتونی فرصت ها رو تشخیص بدی. توی شرایط مختلفی که تو جامعه، توی محیط قرار میگیری، بتونی اون نقاط کلیدی، اون نقاط طلایی رو ببینی و بلافاصله اقدام بکنی. این میشه فرصت شناسی. خب مثلا توی یه جمع دوستانه هستی، شما ذاتاً موسیقی رو دوست داری، سنتور میزنی، پیانو میزنی، برای دل خودت اینجور چیزا، یا اصلا صدای خیلی خوبی داری. یه دفعه توی جمع اون دوستا میگن که یکی میگه من میخوام این موسیقی رو بخونم، کی میاد با من همراهی بکنه؟ تو اگه فرصت شناس باشی، همون لحظه اعتماد به نفس درونت اگه بالا باشه، عزت نفس داشته باشی، میتونی بگی که اوکی منم. این یعنی تشخیص فرصت. من صدام خوبه، به پاپ علاقه‌مندم، به راک علاقه‌مندم و هر نوع سبک موسیقی. توی اونجا اون فرصت ایجاد میشه. برنامه نویسم، رفتم توی همایشی، یه دفعه یه جایی گیری ایجاد میشه، میگن کی بلده این کار رو انجام بده؟ همون لحظه تو بلند شی، این راه باز میکنه. پس فرصت شناسی بهت. تهدیدها رو هم بتونی درک بکنی. اینکه تو توی چه حوزه‌ای کار میکنی، توی اون حوزه ها چه عوامل تحریک کننده موفقیت تو وجود دارن، باید شاخک‌های تیزی داشته باشی. این شاخک‌هاست که کمک میکنه تو بتونی خطرت رو درک بکنی یا نه هم فرصتت رو پیدا بکنی. پس SWOT بسیار بسیار مهمه. توی تنهاییتون بشینید اینو بنویسید. و یکی از بهترین جاهایی که کمک میکنه شما خودشناسی خیلی خوبی داشته باشید اینه که بیاید برگردیم به گذشته‌تون و تمام نقاط سیاهی که توی ذهنتون ثبت شده، حالتون بد بوده توی اون زمانها، چالش‌های خیلی زیادی داشتید، با مسائل و مشکلات خیلی زیادی دست و پنجه نرم کردین رو دوباره نگاه کنید. شاید حالتون رو بد کنه، اما از این زاویه بهش نگاه نکنید. ببینید که اوکی توی اون زمان چه کاری انجام دادید که گذشته، اون اتفاق گذشته، اما چی کار کردی از اون زمان، از اون برهه
دردناک زندگی چطوری مسیر زندگیت رو هدایت کردی و خارج شدی که الان اینجایی. نقطه قوتش چی بوده؟ نقطه پررنگ امید بخشش چی بوده؟ چی کار کرد؟ اونو پیداش بکن. خیلی کمک میکنه. میشه قطب نمات، میشه اون شاخصه درونیت. این که شاید یکی مثل من که در زمانی که شروع کرد به تحصیل پدرش فوت کرد. بعد از اینکه پدرش فوت کرد گفتن دختر توی جامعه امروزی مگه میره سر کار؟ دختر مگه درس میخونه؟ نه، نباید این کارو بکنه. و خونه نشین شد. من اینجوری بودم. به هم گفتن تو حق نداری درس بخونی. 5 سال بعد از قبولی توی دیپلم خونه نشین شدم. اما توی این 5 سال من دیدم خب من چیکار باید بکنم؟ شروع کردم به مطالعه کتاب‌های مختلف. از کتابخونه کتاب می‌گرفتم. نقاط سیاه زندگی من بود. اما همون باعث شد اعتماد به نفس من بره بالا. در یک بازه زمانی تصمیم بگیرم که میخوام کاری انجام بدم، از این مهلکه بیام بیرون. شروع کردم به خوندن برای کنکور. توی 4 ماه کنکوری خوندم، جوری که تغییر رشته‌ام تازه دادم و شدم رتبه 359 کنکور. این برای من فوق‌العاده است. هر وقت برمیگردم به اون 5 سال گذشته‌اش نگاه میکنم و دستاورد نهاییش رو میبینم، به خودم افتخار میکنم. حالم رو خوب میکنه، به هم امید میده. میگه پس تو میتونی کاری انجام بدی که خیلی ها نتونستن بکنن. خیلی ها امیدشون رو از دست دادن، خیلی ها اصلا گیواب کردن و رفتن. اما من این کار رو نکردم. نه تنها اونجا رو نکردم، این پس کشیدن رو نداشتم، بلکه ادامه دادم. دشوارترین لحظات زندگیم بود. مهارت‌های مختلفی یاد گرفتم، به درونم برگشتم و الان از همون 5 سال مطالعه شدم مدرسی که در حیطه مهارت‌های نرم برای نسل زدی‌ها و بانوان نسل زد خیلی عالی دارم کار میکنم، چرا که درک کردم مشکلش. پس نقاط سیاهتون کمکتون. کاربرد شماره 4 راهکار و دستورالعمل‌هایی که شما میتونید اجرایی بکنید تا برسید به این. راستی من توی هر کدوم از این کاربردها یه پادکست رو هم معرفی کردم که شما میرید اون اپیزود اون پادکست رو گوش میکنید و خیلی از سوالاتتون رو دوستان همکاران من توی این پادکستاشون توضیح دادن، پاسخ دادن و کمک میکنن که شما بهش واقف بشید. عامل بعدی بعد از خودشناسی بازخورد گرفتنه. بازخورد گرفتن یعنی چی؟ یعنی من بیام از دیگران اطلاعاتی بگیرم، نظراتشون رو بپرسم، انتقادهایی رو دریافت بکنم که کمک بکنه من نسبت به خودم آگاهی و شناخت خیلی خوبتری پیدا بکنم. در واقع میشه گفت که این بازخورد گرفتن یه آینه میشه که جلوی من قرار میگیره و نقاط قوت و ضعفم رو بهم نشون. زمانی که من تصمیم گرفتم این ریسک رو بکنم، ریسک خیلی زیاده ها، مخصوصا برای ما نسل ایگرگیا یا باییا که بیایم خودمون رو در معرض قضاوت دیگران قرار بدیم. خیلی سخت و سنگین. من این کار رو انجام دادم برای 80 نفر از کسایی که من رو خوب میشناختن، از بچگی، دانشگاه، محیط کار، همکار، دوست، هر جا فرستادم. بازخوردهایی که دریافت کردم و خیلی خاص بود. چیزهایی رو گفتن که من خودم به خودم هیچ وقت یه همچین نگاهی نداشتم. هیچ وقت بهش اینجوری فکر نمی کردم. اما دیدم از این همه آدمی که پاسخ دادن 20 نفر راجع به این نکته گفتن. من اصلا اینو ندیده بودم. این ویژگی منه، این شاخصه منه. پس کمک میکنه که شما بتونید خودتون رو کشف بکنید. حتما این کار رو انجام بدین. ولی مهمه که از کی بپرسین، از چه جور آدمی باید بپرسید. آدم درسته خیلی مهمه. این آدم درسته میتونه تو خانواده‌تون باشه، تو دوستانتون، تو همکارانتون. خب بعد هم مهمه که چه جور سوالی بپرسید. من فرم سوالاتم رو اگر تمایل داشته باشید میتونم در اختیارتون بذارم که شما متناسب با خودتون شخصی سازیش بکنید. من یه فرم پرسلاین آماده کردم، الکترونیکی بر همه فرستادم و
دستاوردی که گرفتم تونستم خروجی بگیرم، براش نمودار رسم کنم و کلی کارهای مختلف که واقعا جذاب بود. بعد از اینکه سوالاتتون مشخصه و با پاسخ میگیرید، باید بشینید اون پاسخها رو ارزیابی بکنید. همون کاری که من انجام دادم. دقت بکنید روش، هی پردازشش بکنید، ببینید اوکی شاید بعضی غرض ورزانه پاسخ بدن اما خیلیا بدون غرض پاسخ میدن. شما میتونید اصلا سوالاتتون رو به افراد که میفرستین بدون نام و نام خانوادگی ازشون دریافت کنید که صرفاً نظراتشون راجع به شما باشه. شاید یکی بهت بگه تو خیلی بیریختی، خیلی حال به هم زنی، خیلی مغروری، خیلی چندشی، بذار بگی. اما شاید یکی دیگه بیاد بگه نه، تو نگات یه چیزی داری که آدمو میگیره. تو وقتی حرف میزنی آدم میخت میشه، وقتی چیزی میخوای نمیشه بهش نگفت. پس توی این حرفا تو چند نفر دیگه بشنوی پس شاید من قدرت بازاریابی خوبی داشته باشم، مهارت فروشم بتونه خوب باشه. اگه برم یه چند تا تکنیک فروش یاد بگیرم، یه دوره مهارتی فروش یاد بگیرم، شاید بتونم خیلی خوب رشد بکنم تو این قضیه. این کمک میکنه نقاط قوتتون رو بشناسید. پرسیدن از دیگران و یکی از مهمترین و بهترین کارها کار با یک کوچه. کوچ کمک میکنه اون آینه رو دستتون بده و شما قدم به قدم به خودتون و اون سوالات پاسخ درست و معقول و عقلانی بدید. بیا تا اینجا با من همراهن. این رقص نوری هم که من اینجا دارم. خب خدا رو شکر. کاربرگ شماره 5. خب حالا شما بر مبنای یک سری راهکار ابرنیروی درونیتون رو کشف کردین. اومدین بازخورد گرفتین، فهمیدین که اوکی نظر دیگران هم چنده. حالا 2 تا ماده اولیه فوق‌العاده دارید که میتونید این 2 تا رو با هم ترکیب بکنید و برند شخصیتون رو از توی این بکشید. در واقع شما دارید یک پازلی رو میچینید، پازلی که تا الان تیکه هاش برای شما ناشناخته بود. دغدغه خیلی از ما هست، دغدغه خیلی، واقعا میگم خیلی کاملا ملموسه برای نسل ما. شاید برای نسل سومریه اینجوری نباشه، اما اینکه نشناختیم خودمون رو، نتونستیم تیکه های زندگیمون رو سر جاش بذاریم، باعث شده که بعد از گذشت چندین سال برگردیم پشت سرمون نگاه بکنیم و حسرت بخوریم. کاش خیلی از مطالب رو همون اولا میدونستیم. برای همین من این کلاسم رو که به صورت کاملا کارگاهی تو دانشگاه برگزار میکنم رو امروز گفتم برای بچه‌های نسل زدی به این شکل که این فضا برگزار بکنم تا بهشون بگم بابا خیلی خوش به حالتون، خوش به حالتونه که تو این شرایط این چیزها رو میتونید بفهمید و براش قدم بردارید که راه براتون خیلی بازه. پازلتون رو کامل کنید. وقتی که شما بازخورد رو گذاشتید و خودشناسی رو داشتید، حالا ابرنیروتون رو میتونید بنویسید، براش تعریف داشته باشید. وقتی میگن تعریف آسانسوری بکن، آقا شما به خودتون معرفی بکن به صورت سرعتی در عرض 2 دقیقه خودتون معرفی کن. نمیدونه چی بگه. چرا؟ چون اولا خودشو نمیشناسه، مهارتاشو نمیدونه، اعتماد به نفسش رو نداره، بازخوردهای دیگران رو با خودش مچ نکرده و نتونسته ابرنیروش رو کشف کنه که حالا بیاد محکم از ابرنیروی درونیش توی اون 2-3 دقیقه صحبت بکن. وقتی که شما بتونی سوپر پاورت رو در بیاری، میتونی برندت رو بسازی. در واقع اون سوپر پاور اون فونداسیون ساختمونه بچه‌ها. شما وقتی فونداسیون قوی داشته باشی، ساختمون باحالی میتونی روش بسازی. میتونی اینه هی لول اپش بکنی، هی ارتقاش بدی، طبقاتش رو بیشتر بکنی. اما اگه فونداسیونت قوی نباشه، اصلا وجود نداشته باشه، اراده این که بخوای کاری انجام بدی روش رو نداری. اگه چیزی هم بسازی انقدر
لو لول میسازیش که با یه بادی از بین. پس برندت رو الان میتونی بسازی اگر اقدامگرا باشی، اگر کارهایی رو که توی اون کاربرکا گفتم رو انجام بدی، قدم به قدم میشه این کار رو انجام. شاید این دستاورد 1 ماه زمان ببره. اگه سرعت عمل داشته باشید در 15 روزه جمعش بکنید. اگه برات خیلی مهم باشه و کمک میکنه راهی که پیش رو داری راه بسیار مشخصی باشه. بعد از اینکه فهمیدی اون نیروی بی‌نظیر درون چی، باید عملیاتیش بکنی. باید بیای تو زندگیت اجراش بکنی. یکی مثل نیک وقتی که بدون دست و پا به دنیا اومد، همه گفتن دیگه باید بمیره، دیگه به درد نمیخوره، کی این بچه رو میخواد؟ گذشت با سالیهای مختلف زندگی دید وقتی حرف میزنه بقیه حرفاشو گوش میکنن، چون درد کشیده. وقتی یه چیزی میگه خیلی به دل بقیه میشینه. چقدر خوبه، پس میتونه حرف بزنه، دست و پا نداره، زبون که داره، مغز که داره. و این نیروی درونی خدادادیش رو رشد داد، پرورشش داد، شد سوپر پاور. الان به عنوان یکی از بزرگترین سخنرانان انگیزشی دنیاست، جز ثروتمندترین هم هست. دست و پا نداره ولی اعتماد به نفس داره. نیروی درونش رو پیدا کرد و روی اون سرمایه گذاری کرد و فونداسیونش رو ساخت، روش برجی زده که تا ناکجا. آیا شما این قدرت رو داری؟ این جسارت رو داری؟ این اراده رو داری؟ کاربرگ 7، آخرین کاربرگی که کمک میکنه شما این سازه رو بسازی.